همانطوری که شما می‌دانید، امروزه برقی که ما مصرف می‌نماییم حاصل از سوزاندن زغال سنگ، نفت، گاز و یا دیگر انرژی‌های غیر قابل تجدیدپذیر میباشد که به خود باعث رساندن آسیب‌های شدیدی به محیط زیست شده‌اند و استفاده از برقی که حاصل از انرژی تجدیدپذیر مانند آب، خورشید، باد است بسیار خوب و عالی، اما بسیار پرهزینه میباشد و همچنین موقعیت جغرافیایی هم تأثیر زیادی روی این نوع از انرژی‌ها دارد. اما آیا میشود از چیزی برق تولید کرد که باعث آلودگی محیط زیست نشود و موقعیت‌های جغرافیایی هم روی آن تأثیر نداشته باشد؟ برای دانستن این موضوع در ادامه ویدیو با ما همراه باشید. سلام، اینجا کانال شیر مدیا هست. اگر می‌خواهید از تازه‌ترین خبرهای تکنولوژی دنیا آگاه شوید، فقط کافی است کانال ما را سابسکرایب کنید و علامت زنگوله را هم بزنید تا به محض اینکه ویدیوی جدیدی منتشر کردیم پیام دریافت نمایید و همچنین ویدیوهای ما را لایک کنید. تیمی از دانشمندان در دانشگاه موناش ملبورن استرالیا که در حال کار روی یک باکتری از خویشاوندان بیماری سل به نام مایکوباکتریوم اسماگماتیس بودند که انزیم جدیدی را کشف کردند. اسم این انزیم هاک می باشد که میتواند هیدروژنی که در هوا است را به برق تبدیل کند. مایکوباکتریوم اسماگماتیس در خاک سراسر جهان یافت می شود و دارای ویژگی تولید انرژی از هیدروژن است. این میکروب از همین روش برای زنده ماندن در نامساعدترین شرایط استفاده می کند. دانشمندان می گویند با کشف این انزیم میتوان از آن به عنوان منبع انرژی جدید برای دستگاه‌های برقی قابل حمل در مرحله نخست استفاده کرد. دکتر ریس گرینتر، میکروب شناس دانشگاه موناش در ملبورن استرالیا میگوید منبع انرژی موجود در این انزیم در آینده میتواند انرژی بخش گسترده‌ای از وسایل قابل حمل مانند حسگرهای بیومتریک، ساعت‌های دیجیتال و حتی کامپیوترهای ساده را از طریق هوا به دست آورد. با بیان اینکه به طور بالقوه با یک تکنولوژی مانند پیل سوختی میتوان منبع تغذیه کافی برای ساعت‌ها و تلفن‌های هوشمند ایجاد کرد، گفت رویای ما این است که انزیم با هیدروژنی که از هوا میگیرد یک منبع تغذیه خودکفا تولید نماید. میزان جریان الکتریکی تولید شده توسط این انزیم با میزان غلظت هیدروژنی در اختیار گرفته متناسب است و بدین ترتیب امکان به کارگیری آن در ساعت‌ها و گوشی‌های هوشمند به عنوان سلول سوختی وجود دارد. او همچنان میگوید با بیان اینکه انرژی تولید شده تنها میتواند وسایل الکتریکی کوچک را به دلیل نسبت هیدروژن پایینی موجود در هوا راه اندازی کند، گفت ما به یک منبع هیدروژن خارجی برای تولید انرژی برای وسایل برقی بزرگتر نیاز داریم. او همچنان میگوید هاک به طور خارق‌العاده‌ای کار آمده است و زمانی که ما هاک را به مقدار کافی تولید نماییم، به معنای واقعی کلمه هیچ چیزی نمیتواند مانع از استفاده آن برای تولید انرژی پاک شود. گرینتر خاطر نشان کرد که آنها هنوز در مراحل اولیه تحقیقات هستند، اما میتوان با تامین مقادیر بالاتر هیدروژن انرژی برقی بیشتری تولید کرد. گرینتر تاکید کرد که هدف بعدی آنها افزایش ظرفیت تولید برق و همکاری با مهندسان برای طراحی دستگاهی است که بتواند با انزیم هاک کار کند. در همین حین دانشمندانی از دانشگاه ماساچوست در امهرست آمریکا گزارش را منتشر کردند که موفق به تولید برق از نم یا همان رطوبت موجود در هوا شدند و ادعا می‌کنند به زودی میتوان از آن به عنوان باتری ساعت‌های هوشمند استفاده کرد. دستگاهی که قادر است این پروسه را انجام دهد ایرژن نام دارد و حاوی سیم‌های پروتئینی کوچک است که با جذب بخار آب از هوا برق تولید می‌کند. علاوه بر جایگزینی آنها به عنوان باتری در تلفن‌ها، ساعت‌های هوشمند و سایر فناوری‌های پوشیدنی، دستگاه ایرژن دارای کاربردهای در زمینه پزشکی، انرژی تجدیدپذیر و تغییرات آب و هوایی نیز است. همانطوری که می‌دانیم کره زمین در حال گرم شدن است و هوای گرم باعث تبخیر یا همان بخار آب می‌شود. هوای گرمتر مساوی با بخار آب بیشتر و دستگاه ایرژن که با بخار آب برق تولید می‌کند می‌تواند جایگزین بسیار خوبی برای تولید برق در آینده‌ها باشد. استفاده از هیدروژن هوا توسط انزیم هاک برای تولید برق و یا هم استفاده از رطوبت هوا توسط دستگاه ایرژن برای تولید برق، اینها خبرهای خوبی در پیشرفت علم و فناوری هستند و می‌توانند جایگزین بسیار خوبی برای انرژی‌های غیر قابل تجدیدپذیر باشند و همچنین از آلوده شدن محیط زیست جلوگیری کنند. اگر شما علاقه‌مند این سبک از ویدیوها هستید، اگر می‌خواهید که از تازه‌ترین خبرهای تکنولوژی دنیا آگاه شوید، فقط کافی است کانال ما را سابسکرایب کنید
و علامت زنگوله رو هم بزنید. خیلی ممنون از اینکه ویدیوی ما را تماشا کردید.